الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه تتحقق الغايات، والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير سيدنا وإمامنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیش از آنی که جمعه امروزه را آغاز کنیم، یک جایه با شما دعا میکنیم که خدای مهربان عبادت الحال این عبادت را از ما قبول بگرداند و خدای مهربان همه آن ثواب و اجرهایی که در این عبادت است برای این ادا کننده ها خدایا با نصیب بگردانی و خدایا گذشتگان این قوم و جمع ما را رحمت و مغفرت بگردانی. بیماری های این جمعیت ما را شفای کامل و شفای عاجل نصیب بگردانی و تمام مسافران مردم تاجیکستان را خدایا صحت و سلامت به خاندانشان برسانی و رهبر دولت خدای مهربان عمر دراز و تن صحت و خاطر جمع نصیبش بگردانی. و صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. جمعه گذشته ما و شما یک موضوع داشتیم، یک درس داشتیم که نام این موضوع 5 صفت مؤمن بود. 5 صفت مؤمن که مؤمن شخصی که میگوید من مؤمن هستم باید دارای 5 نشانه باشد و الا اگر در کدام از ما و شما این 5 نشانه یا یکی از این اگر وجود نداشته باشد، ما برای دریافت او باید که کوشش کنیم و الا اگر از این 5 در ما و شما یکی یا 2 وجود نداشته باشد، این زمان ایمان ما و شما کامل نیست، مؤمن بودن ما و شما هم مکمل نیست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انما المؤمنون اذا ذکر الله وجلت قلوبهم، یک نشانه. و اذا تلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا، دوم نشانه. و علی ربهم یتوکلون، سوم نشانه. الذين يقيمون الصلاة، چهارم نشانه. و مما رزقناهم ينفقون، پنجم نشانه. 5 نشانه را سوره انفال برای ما و شما بیان کرد که مؤمن باید دارای همین 5 صفت باید باشد. این زمان در مؤمن بودن او هیچ شک و شبهه دیگر وجود ندارد. الله در دوام این آیت میگوید اولئک هم المؤمنون حقا. اگر کسی که از این مردم دارای این 5 صفت باشد، الله بشارت داد اولئک هم المؤمنون حقا، اینا حقانی مؤمن هستند. بعد این پروردگار باز بشارت میدهد کسی که اگر دارای این 5 نشانه باشد، 3 وعده، 3 تحفه دیگر پروردگار به این گونه مسلمان، به این گونه مؤمنی که 5 نشانه 5 صفت دارد باز عطا میکند. چی است؟ لهم درجات عند ربهم و مغفره و رزق کریم. صدق الله العظیم.
خدا گو کسی که اگر این 5 صفت با نصیب شد، الله و یکم نعمتی که میدهد لهم درجات عند ربهم، نزد پروردگارش به نهایت شرف بلند دارد، عزت بلند دارد، درجات خیلی عالی دارد شخصی که اگر 5 صفت صاحب باشد. دوم و مغفره، کسی صاحب این 5 صفت باشد الله کل گناه او را کوره میگرداند، اون انسان از گناه خالی میگرداند. سوم و رزق کریم، الله گو کسی که اگر این 5 صفت صاحب شد ما برای او رزق حلال، رزق پره، رزق کفایت کننده از وجه حلال نصیبش میگردانیم. خوش به حال همون بندگانی که اگر دارای این 5 صفت باشند. این حالت دیگر در مؤمن بودن ما و شما هیچ شک و شبهه باقی نمیماند. میگذاریم. جمعه گذشته ما یکی از اینها را برای شما تحلیل کردیم که این الذين اذا ذکر الله وجلت قلوبهم بود. هر وقتایی که در پیش بندگان خدا، در حضور بندگان خدا، وقتی که امرهای پروردگار خوانده می شود، در پیش شما وقتی که آن چیزی را که الله منع کرده است، نزدیک شدن او را جنایت گفته است، اگر خوانده شود دل شما در اون حالت بترسد، الله گو یکم نشانه مؤمن انا همین است. دلی که در او ترس پروردگار وجود داشته باشد، زمانی که از امرها و نهی پروردگار با خبر شد. برادرای عزیز، حضرت امیر سعید علی حمدانی رحمت الله علیه میگوید ندیده بود که جستجویش نکند. اگر این دیده که در ما و شماست چشمها را در نظر دارد، اگر چشمی که جستجوی راه پروردگار نداشته باشد، چشمی که راه حق از راه باطل جدا کرده نتواند، چشمی که حرام از حلال شناخته نتواند، حضرت امیر سعید علی حمدانی گفتند این چشم نیست. گفتند این بینایی گفته است بینایی نیست، بلکه تو نابینا هستی. ندیده بود که جستجویش نکند، نه کام و زبان که گفتگویش نکند. آن دهان آن زبان گفت، دهان و زبان انسانی نیست زمانی که اگر یاد الله نداشته باشد. زمانی که این زبان گفتگوی پروردگار نداشته باشد، این دهان و این زبانم گفت دهان و زبان نیست. در دوامش چی گفت؟ هر دل که در او مهر الهی نبود، گر پیشی سگ افکنم بویش نکند. حضرت گفتن اگر در دلی که محبت الله نباشد، محبت محمد صلی الله علیه و سلم نباشد، محبت ابوبکر، عمر، عثمان، علی دوستان خدا نباشد، در دلی که ترس الله نباشد، این دل گفت در پیش سگ پر تا سگ بویش نمیکند. سگ او را البته استفاده نمیکند. اگرچه ما گوییم که سگ است، این گوشت است، اگر پر تا پیشش دل کافرم که باشد میخورد، اینم حق است. شاعر ما پهلوی دیگرش میتونیم توصیف کنیم که یعنی دلی که در او مهر الهی نباشد، دلی که در او ترس الله نباشد، این دل زیبش لقمه سگ است. این دل زیبش خوردن انا همان سگ می باشد. از این خاطر یکم نشانه ایمان، یکم نشانه صفت مؤمن این است که در دل او باید که ترس الله وجود داشته باشد. ترس الله. رسول اکرم میگوید در حدیث ها که راویش ابو هریره هست، ان الله لا ينظر الى اجسامكم ولا الى اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم. پروردگار به جسمهای شما نظر نمی کند. اگر ما و شما جسمی زیبا داریم،
بازوی با قوت داریم، چهره های خیلی بهترین داریم، رسول اکرم میگوید پروردگار در این جسدهای شما نظر ندارد. ولا الی اموالکم، اگر پول زیادم که داشته باشی الله در پول و مال تو هم نظر ندارد، بلکه الله در چی نظر میکرده است؟ نظر الله این رحمت است. نظر الله این رحمت است. الله نظر میکرده است الی قلوبکم، در دلهای شما نظر میکرده است. یعنی در دل بنده چی نیت است؟ آیا در دل بنده ترس خدا وجود؟ آیا این دل از قبر میترسد یا نمیترسد؟ آیا این دل از روز قیامت هراس دارد یا ندارد؟ در این دل پروردگار نظر میکرده. دل که از نور معنی نیست روشن، دل که از نور معنی نیست روشن، مخوانش دل که او سنگ است و آهن. حضرت میگوید دلی که اگر در او نور معنی نباشد، دلی که در او اگر عشق اسلام، عشق رسول الله، عشق الله، عشق مساجد، عشق نماز جمعه اگر وجود نداشته باشد، حضرت گفتند دلی که از نور معنی نیست آهنگ، مخوانش دل که او سنگ است و آهن. دل که از گرد غفلت رنگ دارد، که از این دل سنگ و آهن ننگ دارد. حتی سنگ و آهن هم از این گونه دل ننگ میکرده است که خدایا شکر به سوی تو که ما را سنگ و آهن گردانیدی، لیکن این گونه دلی در غفلت آلوده نکردی. باید در دل مرد ایماندار ترس الله باید که وجود داشته باشد. رسول اکرم گفتن الا این فی الجسد مضغه، شما یقین دارین که در جسمهای شما مضغه، قطعه صغیره من اللحم میگوین عربها، یعنی یک گوشت خیلی خردککی هست که فقط عبارت از گوشت است، استخوان ندارد. در جسم شما گفت یک توده، یک کلوله، یک گوشت هست که به استخوان است. فاذا صلحت صلح الجسد كله و اذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي قلب. رسول اکرم گفت اگر همین گوشتپاره با صلاحیت بیاید، صلاحیت میآید کل بدن تو. اگر همین گوشتپاره فاسد شود، ویران شود، غفلت در او اگر پیدا شود، کل جسد تو را چکار میکند؟ ویران میکند. باید در دل انسان گفتن چیست این ای پیغمبر؟ حضرت گفتن آگاه باشید که این دل است. باید دل ما و شما از پروردگار میترسیدگی باشد. دلی که در او ترس باشد وای حق برادر مسلمان شد نمیخورد. در دلی که اگر ترس باشد او از مسجد پاش کنده نیست. در دلی که اگر ترس باشد نماز جمعه ادا میکند. در دلی که اگر ترس باشد فرزندهاش انتظام اسلامی می آموزاند. در دلی که اگر ترس باشد حلال از حرام جدا میکند. در دلی که ترس باشد برادر مسلمان شد در غایبیش تحقیر نمیکند، غیبت نمیکند. این گونه دل هست که از پروردگارش میترسد. ما چند قصه جمعه گذشته از مردان خدا به شما حکایت کردم. من به خاطر حکایه ها را میارم که حکایت در ذهن انسان نقش میبنده، لیکن مقصد از حکایه فقط چق کردن شما نیست، بلکه از این حکایه ها باید شما عبرت گیرین. اونا هم مثل ما و شما انسان بودن، چشم داشتن، دست داشتن، زن داشتن، خانه داشتن، کارخانه داشتن، لیکن بازم این از پروردگارشان می ترسیدن. از این خاطر ما باید از این قصه ها عبرت گیریم. فقط آب چشم نکنیم، فقط با دهانمان یک چقچقی که داریم چقچق نکنیم، بلکه چیکار کنیم؟ بلکه ما از اینها باید که تابع اینها شویم. از اینها باید که از خدا ترسیدن آموزیم. میخواهم در برابر این مردان خدا قصه یک زن خدا ترس برای شما حکایت کنم و بعداً به صفت دومی مؤمن که این
و اذا تلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا تفصیل کنم که دویم نشانه چی بوده است؟ این بوده است که هر وقتایی که در پیش بندگان خدا آیت قرآن خوانده شود، پند و موعظه ها گفته شود، ایمان او زایید شود، ایمان او زیاد شود. انشاءالله در اطراف اینم صحبت های دارم برای شما میرسانم. پیش از این صحبت کردن میخواهم باز به قصه این زن خدا ترس شروع کنم، زیرا زن رسول اکرم گفتن عقلشان ناقص است نظر با عقل مرد، دینشان هم ناقص است نظر با دین مرد، جسمشان هم ضعیف است نظر با جسم مرد. لیکن با این دین ناقصیش، با این عقل ناقصش، ناقص گفته کم بودیدار، با این جسم ضعیفش چگونه از پروردگار می ترسید؟ من برای شما توده مردها این قصه زن میارم. شاید که از قصه زن ما و شما عبرت گیریم، یا شاید که این صحبت مرا بعضی از مادرها و خواهرها هم شنوند تا که برای اونها این ترس این زنی مسلمان چی شود؟ دستور شود، برای اونها این یک عبرت شود. شما فراموش نکنید برادرای عزیز، اولین نفری که اسلام قبول کردگی از زن است این حضرت خدیجه بود، زن پیغمبر خدا. اولین نفر اسلام قبول کردگی لا اله الا الله محمد رسول الله را قبول کردن این زن بود، حضرت خدیجه بود. اولین شهیدی که در راه اسلام شد زن بود، حضرت سمیه بود، مادر عمار زن حضرت یاسر بود. این اولین شهید از جانب زنها. اولین شخصی که اسلام قبول کرده است از طایفه زنها بود. حضرت سمیه را دلیریش حکایه میکنند که حضرت خیلی این مادر بسیار زنی فقیر بود، چیزی نداشت، بسیار کم بغل بود، حتی لباسش پره نبود. وقتی او را حبس کردن ابو جهل لعین به میدان برد. ما و شما میدان وقتی میگویم میدانهای مکه مکرمه بسیار سوزان است، بسیار تفسان است، بسیار یک حرارت بلند دارد. ما و شما در اطراف این شمالتیکان نشستگیم، تا حال گرمی ما و شما طاقت نداریم. وقتی این ماده را برآوردن درجه شاید 60-70 درجه بود. ابو جهل فرمان داد که لباس آهنیش پوشانید. برای چی لباس آهنی؟ برای لباس آهنی باز گرمی را به خود می کشد. در لباس های لطگی ما و شما طاقت نداریم، در جای سایه طاقت نداریم. برای که این مادر سمیه از اسلام گردد لباس های آهنیش پوشانیدن، بردن بالا یک قمزار ده و پشت غلطانیدن. مقصد چیست؟ از دین محمد پس بگرد. دین محمد دین ناحق است، از بدین پدر و بابات که همون هیکل پرستی و بت پرستی بود به همون رجوع کن. این دین ناحق است. لیکن سمیه این همه عذابها را تحمل میکرد و با زبانی گویم تشنه او در شکم گرسنه او فقط چی بود؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. تمام دنیا اگر بالای من خیزد من میگویم که الله یک و یگانه است، محمد فرستاده برحق است، این رسول است. وقتی رسول اکرم به پیشش میگذشت قدرت نداشت که سمیه را از این حبس خالی کند. میگفت مادر، میگفت صبر کن، برای تو پروردگار بهترین مکانها که جنت است آماده کرده است. حضرت سمیه صبر میکردند، این عذابها را تحمل کردند. روز ابو جهل خیلی خشمناک بود، شاید که مست بود، عرق نوشیدگی بود. آمد سمیه را دعوت کرد، گفت از دین محمد میگردی یا نه؟ حضرت سمیه گفتن اصلا نمیگردم. چنان میگه دشنام مثل باران، دشنام های قبیح ترین بالای سمیه کرد، لیکن سمیه پس نگشت. ابو جهل چنان میگه خشمناک شد که نیزه را برداشت و در شرمگاه همون سمیه زد. اولین نفری که در اسلام به هلاکت رسید شهید شد این مادر عمار حضرت سمیه بود. قصه ای که من برای شما میکنم این قصه رابعه است.
شاید شنیده باشین، یکی بازی را من کمی میخواهم مفصلتر در برابر زنهای امروزه مقایسه کنم. از آن رابعه پرسان کرد سائل چرا شوهر نسازی از قبایل؟ ای رابعه برای چی شوهر نمی کنی؟ آخی شوهر کن نعمت است. حضرت رابعه می دانست که شوهر نعمت است. از حساب شوهر چنگ به نکاح می زند که سنت پیغمبری خداست. النکاح سنتی، نکاح سنت من است، یکی از سنت های پیغمبر زنده می گردانید. این رابعه می دانست. رابعه می دانست که از حساب شوهر بهترین نعمت این فرزند از پروردگار برای او نصیب می کند. لیکن رابعه چی او را نگذاشت که شوهر کند؟ بگفتش در غم سه چیز هستم، ندانم قسمتی روزی الستم، ندانم روزی رحلت دادنی جان، رحم یا نه ز مکر دیو شیطان. حضرت رابعه گفتند باور کنید، گفتند من از سنت پیغمبر روی گردان نیستم. برای من خانه آبادم در کار است، شوهرم در کار است، لیکن سه غم، سه ترس الله، سه چیز پیش راه مرا گرفته است که من هیچگاه به یاد شوهرم دیگر نمیزنم. این چی بود؟ این بود که به روز رحلت دادن جان، رحم یا نه ز مکر دیو شیطان. روز از روزها من در پیشگاه پروردگار امانت تسلیم میکنم. این جانی که در بدن من هست روز از روزها به سراغ این عزرائیل پایان می شود. این جان در حالتی که من بر الله می سپارم، آیا از مکر شیطان ایمانی با سلامت می برم یا نمی برم؟ در فکر این بودم. برادرای عزیز، پدرای مهربان، باید این فکری که در خیال حضرت رابعه بود در خیال همه ما و شما باید باشد. زیرا تنها رابعه از دنیا نگذشتند. کل نفس ذائقة الموت. الله میگوید همه شما البته به البته لذت مرگ میچشید. خواه امروز است خواه فردا هست، البته لذت مرگ میچشید. این خیال، این فکری حضرت رابعه را غم میداد، باید ما و شما را غم دهد. عاقبت ما باید فکر کنیم آیا ایمانی با سلامت میبریم یا نمیبریم. حضرت مولوی جنونی خدا رحمت و مغفرتشان کند که شعرهای او حضرت همه سرشار آیت و احادیث اند. میگوید چه روز است روز مرگ ای آدمی زاد، نسازی چون از آن روزی تبه یاد. چرا آن روزی تبه را یاد نمیکنی؟ چرا آن روزی که تو را از خانت بیرون میکنند؟ چرا آن روزی که فرزندهای تو دیگر از تو جدا می شود؟ چرا آن روزی که زنی تو از تو دیگر بیگانه می شود؟ چرا آن روز بار هم یاد نمی کنی؟ چه روز از روزی مرگ ای آدمی زاد، نسازی چون از آن روزی تبه یاد. چرا در غصه آن غم نسوزی که چشمی خود به سوی سقف خانه دوزی؟ چرا در غصه این غم نمی سوزی؟ چرا این خاتمه کار و ترا دقت نمی دهد، ترا به خودش مشغول نمی کند؟ روزی هست که فقط چشم تو همون بالا را نگاه دارد و خلاص. اون بالا را نگاه کردن چی معنی دارد؟ چی معنی دارد؟ معنی این است که رسول اکرم دعا کرده بود اللهم اعین علی سکرات الموت و غمرات الموت. پروردگارا مرا در سختی های مرگ، در دشواری های مرگ یاردمم کن. این انسانم چشم به سوی آسمان دوخته است. الله در همین دادن جان مرا چیکار کن؟ مدد کن. نفس در غرغره حال دیگرگون، تو دانی و خدا حال ای دیگر خون. نفس در غرغره حال دیگرگون، تو دانی و خدا حال ای دیگر خون. غمی جان خور، غمی جان خوردم ای غفلت آهنگ، مزن در شیشه ایمان خود سنگ.
ایمان تو به منزله شیشه است، با سنگ او را نشکن میگوید. این ایمان محافظت کن، و سوی پروردگارت از آسانی خاتمت دعا کن که خداوند خاتمه کارت را بخیر کند. حضرت میگوید در اون حالت نفس در غرغره هست، حال تو را خودت میدانی و پروردگار، دیگر هیچ کس مشاهده کردن نمیتواند. حضرت ابراهیم پرسیدند کیف وجدت الموت؟ ابراهیم خلیل بود. الله تمام مهربانیش نسبت پیغمبرهاش در گرفتن جان استفاده بردگی است. حضرت ابراهیم گفتند چگونه مرگ یافتی؟ گفت مثل که یک آهن را تسبان میکنند و این آهن در بین پشمهای تر وقتی که داخل میکنند حال این توده پشم چگونه میشود؟ انا همین گونه گفت سختی مرگ یافتن. حضرت موسی را گفتند کیف وجدت الموت؟ مرگ تو چگونه یافتی؟ حضرت موسی گفتند مثل که یک گنجش که در یک دیگ تسبان، در یک دیگ میجوشیدگی میافتد، نه هلاک میشود نه از دیگ خلاص شده میتواند. انمون حالت گفت در حالت مرگ میافتم. برادرای عزیز، این داندن این جان و خاتمه آسان میشد، رسول اکرم این دعا را نمی کردند که خدایا غمرات مرگ، سکرات مرگ برای حبیبت آسان بگردان. رسول اکرم یک روایتی هست که سلمان روایتش میکند، میگوید اگر همین حیوانهایی که ما و شما خر و اسب و گاو و دیگر حیوانهایی که داریم، اگر همینها میدانستند که مرگ چیست، ما اکلتم لحما سمینا ابدا. حضرت گفتند اگر همین حیوانها از مرگ، از خاتمه کار اگر درک میافتند، شما از وجود این حیوانها هیچگاه گوشت روغندار نمیافتین. هیچگاه در وجود اینها دیگر گوشت روغندار وجود نداشت. اینا همه گوشت بدنشان بای میدادند از خاطر اینکه عاقبت چی است؟ دادن جان است، عاقبت خاتمه کار است. حضرت رابعه را این خاتمه کار خیلی غم میداد، خیلی دقتش میداد، در فکر انداخته بود. دیگر فکر شوهر و فکر خانه و فکر دیگر فرزند در یاد حضرت رابعه نبود. قسم به خدا، یک روز حدیثی را در کتاب نظر کردم، باور کن ما نیز آنقدر خدا ترسی نداریم، لیکن همین حدیث وجود ما را به خدا قسم لرزان کرد. این حدیث چه حدیث بود؟ رسول اکرم قسم خوردند فوالذی لا اله الا غیره، قسم بر آن خدایی که غیر آن پروردگار دیگر خدای نیست. چی گفتند؟ در دوام حدیث گفتند که فوالذی لا اله الا غیره ان احدکم لا يعمل بعمل اهل الجنه حتى يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلوها. حضرت چی گفتن؟ گفتن شخصی هست در بین شما گفتن ای مردم عملهای اهل جنت میکنین، یعنی شما گفت مسلمان ها روزه میگیرین، زکات میدهین، در نمازهای با جماعت اشتراک میکنین، جمعه دا اشتراک میکنین، چنان عملهای اسلامی تان زیاد می شود که حتی بین تو و بین جنت فقط 50 سانتی متر می ماند. 50 سانتی متر می ماند که تو وارد جنت شوی. فیسبق علیه الکتاب. رسول اکرم گفت این زمان تقدیر گفت کار خودش می کند، تقدیر کار خودش می کند. فیعمل بعمل اهل النار. 50 سانتی متر ماندن ده پروردگار چنان عملی تو را عملی میگرداند که تو به عمل دوزخی ها دست میزنی، فیدخلوها 50 سانتی متر جنت کورک میشود، تو را وارد دوزخ میبرد. و این احدکم لا یعمل بعمل اهل النار. حضرت گفتند که کسی از شما وجود دارد که به عملهای دوزخی ها چنگ میزند حتى يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل اهل الجنه فيدخلوها. حضرت گفتند این مردی که عملهای دوزخی ها چنگ میزد، بین دوزخ بین این انسان 50 سانتی متر یا 60 سانتی متر مانده بود.
لیکن تقدیر کار خود کرد. این انسان در آخر کارش چیکار کرد؟ به عمل اهل جنتی ها قدم زد و وارد جنت شد. ببینید از این حدیث ما چی را چشم داشت باشیم؟ خاتمه کاره. انسانی که عملهاش عملهای دوزخی ها بود در آخر حیاتش جنتی شد. انسانی که عملهاش کلا همش اسلامی بود آخر کارش چی شد؟ وارد دوزخ شد. غافل مشو، شاعر گوش کنید، غافل مشو مرکب مردان مرد را در سنگلاخ وسوسه پیها بریده اند. ناامید هم مباش که رندان بادنوش با یک خروش هم به منزل رسیده اند. ما و شما اینها برای ما و شما درس باشد. این چیزی که حضرت رابعه را غم داد به خودش مشغول گردانید، این خاتمه کار بود. ندانی دم آخر چی حال است، از این تا زیر خاکت صد سوال است. تا خانه قبر رفتن این معنای را ندارد که کسی چیز وسواسه های بالای تو نشود. تا وارد قبر شدن از صدها سوال، صدها جبهه ها را تو میگذری که بعدم به قبر وارد شوی. از خاتمه کارمان باید همه ما و شما ترسان باشیم. باید ترسان باشیم. گفتن یکم گفتن همین است. ای دوستان خدا گفتن که مرا شوهر کردن نمیگذارد، این است که از خاتمه کارم میترسم. خاتمه کارم باید همه ما و شما ترسان باشیم. باید ترسان باشیم. گفتن یکم گفتن همین است. ای دوستان خدا گفتن که مرا شوهر کردن نمیگذارد، این است که از خاتمه کارم میترسم. خاتمه کارم چگونه انجام یافته باشد، از این میترسم. چی دوستان خدا چی فکرهایی داشتند، چی مشغولیت، چی یک فکرهای اونها را مشغول میگردانید. افسوس که ما و شما را مشغول نمیگرداند. افسوس. شیخ احمد روایت میکنند که بسیار گریه میکرد. از او پرسیدند چرا اینقدر گریه میکنی؟ لاغر شدی، در وجود تو هیچ گوشتی نماند. حضرت گفتند به بالا 8 جنت فوق گردون، به زیرم 7 دوزخ مانده بیچون. چگونه بسایم در میانه، بود لازم برای من ذکری شبانه. حضرت گفتند چگونه من گوشت گیرم، چگونه آب چشم من قاق شود زمانی که بالای سرم 8 جنت داره و زیر پام 7 دوزخ دارد. در کدام این پروردگار مرا جای می کرده باشد؟ بین من در میانه خوابم، در میانه اینها هستم، کدام طرف او می رفته باشم؟ این را الله می داند. اونا را این گونه فکرها مشغول می گردانید. امروز ما و شما کم از انسانی که ذکر مرگ کند، ذکر خاتمه کارش کند. فقط فکرمان در لذت دنیاست، در جمع کردن مال است، فقط در استراحت است، فقط و فقط. کم انسان ها یافت می شوند که رسول اکرم گفتن اکثروا هادم اللذات، ذکر هادم اللذات. شما گفتن آن چیزی که مزه بدنش، مزه گویم خوراک شما را، حیات شما را، مزه زندگی شما را ترش میکند، با او را بسیار کنید. گفتن چیز؟ گفتن الموت، مرگ، ذکرش زیاد کنید. دوم چی بود؟ دوم دو فرقه گردد خلق فردا، یکی خوانده شود بر خلد اعلا، دیگر رانده شود بر جانب نار، گرفتاران سخت قهر سخت قهار. نمیدانم که در بین کدامم، از این اندوه در کلفت مدامم. حضرت گفتند دوم این است که روز قیامت پروردگار بنده ها را دو گروه میکند. وجوه یومئذ مسفره ضاحکة مستبشره و وجوه یومئذ علیها غبره ترحقها قطره.
الله میگوید آن روز سفید روی ها می شود و سیاه روی ها می شود. حضرت رابعه میگوید ما در فکر آن هستیم که همان روز در کدام گروه باشیم، در گروه سیاه روی ها باشم یا در گروه سفید روی ها باشم. این هم گفت برای من گفت یک مشغولیتی هست. این فکرم گفت مرا برای خودش بسیار مشغول گردانیدگی است. حضرت امام ابو حنیفه را خدا رحمت کند، صاحب مذهب ما و شما، در خانه یکی از رفیقان خود میگوید شاگردان خود مهمان شد. این مرید حضرت میگوید حکایه کردن که حضرت امام تا بروز میگوید فقط یک آیت از سوره یاسین خواندن و امتاز الیوم ایها المجرمون و امتاز الیوم ایها المجرمون. روز قیامت پروردگار گناهکارها را از بیگناهها جدا میکند. حضرت امام ابو حنیفه با این قدر عبادت ها حضرت تا سحر میگد ذکرش همین بود که آیا ما در کدام گروهش باشیم، گروهی ثوابکارها ده هستیم یا گروهی بدکارها ده هستیم. سوم چی بود؟ سوم دادن نامه اعمال است. حضرت گفتند، حضرت رابعه گفتند، سوم گفتند دادن نامه اعمال است. گفتند روز قیامت نامه اعمال به ما و شما داده می شود. نامه اعمال چیست؟ نامه اعمال عملهایی که ما در دنیا کردیم، از نیک و بدی که انجام دادیم، اینها کتاب شده ایستادند. گویم دو کتابی هست، یکی کتاب ثواب هامان، یکی کتاب های گناه هامان. اینها را روز قیامت پروردگار وزن میکند کدام این وزنین است. یا اینکه گویم روز قیامت پروردگار نامه اعمال ما و شما را به دست میدهد، به دست راست دهد. فاما من اوتی کتابه بیمینی فیقول هاؤم اقرؤوا کتابیه انی ظننت انی ملاق حسابیه فهو فی عیشة راضیه فی جنة عالیه قطوفها دانیه کلوا واشربوا هنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیه. الله یاد میکند، میگوید برای ما و شما هر کسی که روز قیامت نامه اعمالش به دست راستش که داده شد فریاد میزد است رفیقاشا، فریاد میزد است همون شناسهاشا که پیش من آید نامه اعمال مرا تماشا کنید. اینی ظننت انی ملاق حسابیه. ضحاک در تفسیرش میگوید همینجا ظننتو به معنای گمان است. و درستی که من گمان کردم که اگر ما و شما ترجمهش کنیم همون تحت لفظیش این میشود که همین شخصی که نامه اعمالش به دست راست میگیرد میگوید من گمان داشتم که روز قیامت در آن عملهایی که در دنیا کردم حسابات اونها در روبرو میشوم. لیکن ضحاک میگوید هر یک کلمه ظن در قرآن وقتی در راست مؤمن آمد یقین است، در راست کافر آمد شک است. از این خاطر تفسیرش این است که من یقین میدانستم که روز قیامت در محاسبه پروردگار رو پرو می شود. یعنی یقین است که روز قیامت شما را پروردگار از عملهاتان می پرسد، از کردارهاتان می پرسد که شما چگونه عمل کردین، چگونه کردار انجام دادین. این حضرت میگوید وقتی نامه اعمال می گرفته است میگفت از فریاد میزد است که نزد من آیین و شما چیکار که نامه اعمالی مرا خوانید. لیکن پروردگار برای او میگوید رو بر جنتی که عالیه هست، جنتی که هیچ دیگر غم ندارد، وفات ندارد، پیری ندارد. رو در آن جنتی که تو در دنیا بهر این عمل کرده بودی رو استراحت کن. لیکن و اما من اوتی کتابه بشمالی فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیه ولم ادر ما حسابیه یا لیتها کانت القاضیه ما اغنى عنی مالیه حلک عنی سلطانیه. خداوند در دوام این باز بیان میکند کسانی که اگر نامه اعمالشان با دستی چپ داده شد اینا چی میگفتند؟ داد میگفتند، میگفتند ای کاش پروردگارا همین نامه اعمال در دستی من داده نمیشد. ای کاش پروردگارا همین نامه اعمال نمیدانستم که چی باشد. یا لیتها کانت القاضیه.
الله میگوید همین انسانی که نامه اعمال به دست چپ گرفت میگفت از پروردگارا در دنیا همون عزرائیلی که آمده جان مرا گرفت، باز تو اون باره روان کن که همون جان مرا گیرد. بین جان دادن، مرگ خیلی کار مشکل بود. در دنیا از او انسان ها میگریختند، لیکن وقتی منظره عذاب میبینند، چگونه که کافرها یا لیتنی کنت ترابا میگویند، وقتی میبینند عذاب دو چند است، عذاب خار کننده است، عذاب خیلی وزنین است، چی میگفتند؟ یا لیتنی کنت ترابا، کاش که پروردگار خاک میشیدم و کافر نمیشیدم. این اونا در اونجا چیکار میکنن؟ آرزو میکنن. انا انسان نامه اعمالش به دست چپ میگرفتگی هم همین میگفت از پروردگار همون مرگی که در دنیا به سراغ من آمده بود، همون مرگ باز بالای من روان کن. حضرت رابعه را این سه چیز، ترس خدا، یکی خاتمه، یکی نامه اعمال، یکی دو گروهی که در روز قیامت میشوند، نگذاشت که این حضرت این زن شوهر کند. مادرای عزیز و خواهرای عزیز و برادرایی که در این مجلس نشسته اید، شما می توانید که همین ترس رابعه را در مادرها و خواهرها و اپهای خود رسانید. امروز چه حالت است؟ این چه حالت است که امروز گوییم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارک گفتند: قمت على باب النار فاذا عامت من دخلها النساء. وقتی شب معراج نزد در جنت ایستاده بودم، نگاه کردم که اکثر اهل جنت مساکین بود، مسکین ها و فقیرها بود. لیکن وقتی نزد در دوزخ رفتم، نظر میکنم اکثر آن شخصانی که وارد دوزخ میشوند این زنها بودند. برای چی؟ برای چی امروز همه ما و شما این حل کرده میتوانیم؟ برای که زنهایی که شوهر دارند شوهرها را احترام نمیکنند، به قدر شوهرها نمیرسند، و زنهایی که شوهر ندارند امروز بی آدابی میکنند، بد اخلاقی میکنند، بیرون از خانه میشوند، جامعه ما و شما را رسوا میکنند، فرزندها بچه های ما و شما را بیراه میکنند. انا همون زنهایی که اکثریت رسول اکرم میگوید در دوزخ دیدند. برادرای عزیز و پدرای مهربان، باید از این قصه رابعه ما و شما به یک خلاصه آییم که آخی ما الحمدلله مسلمانیم که آخی ما برای خودمان قانون داریم، ما برای خودمان قاعده داریم، ما برای خودمان کتاب داریم. باید خواهر من، باید زن من از گفت خدا و پیغمبر باید بیرون نباشد، زیرا من روز قیامت از این خواهر و از این مادر و از این حپه های خود پرسیده میشوم که بار اونها را تو پیشنهاد کردی یا نکردی. ما در جمعه گذشته برای شما قید کردیم که اکثر همین زیناهایی که امروز رخ میدهد، که کدام مرد یا کدام گویم کدام کارگر چی حکومت باشد، چی کارگر غیر حکومت باشد، کدام او میخواهد که دختر او زیناکار باشد؟ کدامش میخواهد؟ هیچ کدامش نمیخواهد. لیکن امروز همون اسباب، سببهای زینا الکی پیشکی پیدا شدند. مثل که امروز خواهرای ما و شما چنان لباسی در بر کردن که هر یک جوان بی طاقت میکند. هر یک جوان مجبور می شود که دستی بر زنا زند. 2 روز پیش من در نزد این بعضی برادرها رسانیدم، این داغی روز است. یک جوان آمد، آبی چشم داشت، گریه میکرد. گفتم چی شکایت داری؟ شکایتم گفت این است که داملای عزیز گفت من 1 ماه شد که زندار هستم، 1 ماه شد. وقتی همین زن به خانه آوردم، شب با او خانه‌داری کردیم، دختر سلامت نبود، دختر بیوه بود. لیکن من این سیر پوشانیدم، حتی پدرم نمیداند، مادرم نمیداند، پدر و مادر این دخترم نمیداند.
نمیداند. من این سیره پوشانیدم، لیکن حیاتم حیات شکاکی است، اونقدر حیات خوبی لذت دار نیست. برای با لذت شدنش از شما میخوام یک فتوا گیرم. چی فتوا است؟ فتوا همین است که آیا با این گونه زن اسلام رخصت میدهد که زندگی کنم یا نکنم؟ برادرای عزیز، ما با همین عمری نه آنقدر زیاده که دارم، گویم 40 ساله هستیم، با همین عمر کوتاه خود والله که قریب 100 عائله را من برقرار کردگی هستم. 100 عائله را نگذاشتم که اونها دستی به طلاق زنند، نگذاشتم که کودکای اونها سرسان و سرگردان شوند. من برای این برادر پیشنهاد کردم که اگر تو عیب این دختر اگر ستر کنی، الله عیب تو را ستر میکند. الله در دنیا و در آخرت عیب تو را ستر میکند. این حدیث پیغمبر خداست. همین زن تو را احترام میکند یا نمیکند؟ احترام میکند. پدر و مادر تا احترام میکند، بسیار احترام میکند، بسیار اخلاقی خوب دارد، لیکن با این عمل زیش چنگ زده است. و بعداً خودش بیچاره گفت داملای عزیز گفت همین دختر گفت دختریش گویم زمان از دست داد که زنگ آخران بود، زنگ آخرانی که در مکتبها قید می شود. همان روزی زنگ آخران اینها یک جایه شدن با همراه همسنفاشان، عرق نوشیدن و دیگر کارها در بچه ها دست دادن و هر کدامش کدام دختری که ریافت در اونجا چیکار کرد؟ دستی به زنا زد و اون دخترها همه گویم بکارتشان از دست دادن، سیبه شدن، بیوه شدن. این زنم از طایفه همونها بود. آیا در زنگ آخران یگان فرمانی هست که شما دخترهاتان لباس های مردانه پوشیده و سر لیج روان کنید به مکتب؟ هست خیلی فرمان. من زنگ آخران چه خیلی فهمیدم؟ زنگ آخران این خیلی فهمیدم که باید خواهرای ما، دادرای ما، همان معلمه هایی که 10 سال اونها را تعلیم داده بودند، پیش اونها رفته دعای خیر میگرفتند، میگفتن هزارها رحمت برای شما که 10 سال ما از علم شما برخوردار شدیم. ما انمین مسجد ما امروز 6 معلم معاش میتد، 6 معلمه. باز در آینده نیت دارم باز 4 معلم دیگر را ضم کنم بالاش. به خاطر چی؟ به خاطری که اونها فرزندای ما و شما را تعلیم میدهند. انا این دستگیری است. این دستگیری نیست که وقتی ما و شما در زنگ آخران 100 سومی جمع میکنیم و رفته یک ویچر میکنیم، در این ویچر حیات خودمان را برباد میتیم. بسیار خوب میشد اگر همون دخترها و بچه‌هایی که اگر سخن مرا میشنوند این 100 سومی را جمع میکردن در دست همون معلم ها میدادند، میگفتن رحمت کلام برای تعلیمتان، برای نارساییتان، یا همون 100 سومی را جمع میکردن همون صنف های ویرانه را تعمیر میکردن برای باز نسلی که از پس اونها میخوان. انا این بهترین راهش بود. این بود بهترین راه. برادرای عزیز احتیاط کنیم. اگرچند ما زندگی او برادر را برقرار کردیم، لیکن در دل اون برادر یک قدرت وجود دارد، یک قدرت وجود دارد. زنها باید از این حضرت رابعه باید درس گیرن، باید خدا ترس باشن. از فریب عصر نو هوشیار باش، راه فتادی راه رو هوشیار باش. حضرت محمد اقبال لاهوری میگه این عصری که شما زندگی دارین ای جوان دخترها و ای جوان پسرها بسیار هوشیار باشین که این عصر شما را فریب میدهد. این عصر بسیار یک عصر فساد است، بسیار یک عصر هست که شما را بسیار تا بیدین میکند، بسیار شما را از راه راست به راه بد میبرد. از این عصر نو شما چیکار کنین؟ احتیاط کنین. یک روز یک برادر دیگر برای من پیغام کرد که همین در جمعه رسان، پیغام اونم در ذمه ما شرط است، میگوید جوانها امروز اینترنت میآموزند، ما کو طلبگاریم. جوانای عزیز، من شما یاد داشته باشین در روزهای جمعه جوانهایی که مکتب خوان بودن من نمیگذاشتم که مسجد آیند، گفتم رو درس هاتون خوانین، از درس ها نگریزین.
همون مکتبی که علمی که می آموزین همون هم علم خداست. علم دنیا علم خدا هست، علم آخرت هم علم خداست. ما نمی گذاشتیم. گفتن جوانها اینترنت می آموزن، امروز کامپیوتر می آموزن. ما طرفدار هستیم که امروز جوانها کامپیوتر آموزن، اینترنت آموزن، زبان انگلیسی را دانند، زبان عربی را دانند، همه زبان دانند. لیکن میگوید میدانین که در داخل اینترنت اینا چیکار میکنند؟ اینها با طریق اینترنت زنا میکنند. چگونه؟ در اصل وجود داشت، من این داشت، این سخن من شنیده بودم. لیکن باز وقتی این برادر پیشنهاد کرد، گفتن صورت میبراید از ممکن دولت‌های روسیه باشد، دولت‌های امریکا باشد، یک صورت دختر میبراید. از این طرف این جوانی ما و شما، از اون طرف اون دختر با یکدیگر صحبت میکنن و در حالت صحبتشان سر میکنن. مثال وای از اونجا میگوید تو لباس تا بدر کن، کرتت بکش، وای هم کرتش بدر میکند. وای از اون طرف این جوان تماشا دارد، این جوان از اینجا اون زن تماشا دارد. وای لباس میکشد، فلان شکش، فلان ش میکشد. با طریق همون اینترنت با یکدیگر زنا میکنند. آیا این گناه نیست؟ نخواد در اینترنت ما و شما وقتی داخل میشویم اینقدر علمهای زیاد ماندگی، اینها را آموختن برای ما و شما ضرور است، نه با طریق اینترنت زنا کردن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید العینان تزنیان و زناهما النظر. همین برابری است که انتناها همه فساد کرده است، بس نیست. رسول اکرم میگوید چشم ها هم زنا میکند. زنای چشم چیست؟ نظر کردن بر حرام کرده های الله، این هم زنا میکند. جوانای عزیز بسیار هوشیار باشید، کار کنین که حیات هاتون از دست ندهیم. ما امروز غم دخترهامون میخوریم، لیکن همون بچه‌ای که در مکتب میخواند و همون هم زناکار باشد، همین هم یک داغی همون خاندان ما و شماست. بسیاری ما و شما یک عقیده نادرست داریم که بچه هر کاری کند کردن گیرد، لیکن دختر نکند. چی بچه دستی به زنا زند، چی دختر دستی به زنا زند، هر دو در گناه برابر است. هر دو این ما و شما را شرمنده میکند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. یک سوال دیروز برای من پیشنهاد کردن، در همین جمعه رسانم، همین شعر میدهم و انشاءالله باز دعا میکنیم. میگوین همین پدر حق دارد که بچه را عاق کند؟ حق دارد؟ پدرای عزیز، پیش از آنه که همین جوانی که در نزد من آمد و از حال این زن حکایت کرد، یک ساعت پیشش یک جوان دیگر آمد از همین شهر کولاب است. گفتن پدر و مادرم وقتی که به خانه عروس رفتن 7 بردن، 7 میگویم موضوع 1 سال میستد، بعد 7 میبریم که اینا همه خرافاتند. ما از دسته همی 7 و 40 سال و پنجشنبگی از امینا که تماما صاحب پول هم نمیشیم، صاحب زندگی هم نمیشیم، اینا که همه بیرون از اسلامن. امروز ما و شما دستی به خرافات، دستی به بدعت، دستی به شرکیات زده ایستادیم. عاقبت ما و شما خیلی خیلی باور کنید در پیشگاه پروردگار در این عمل ها ما جواب میگوییم. 7 بردن همین دختره، خیلی بیچاره، شاید پدری او در کجای سفرکی بوده است، در حضور اینا اشتراک نکرده است. برابر آمدن این جوان پدرش فرمایش داده است که همین زن سر میدهید، زیرا پدر و مادر این در حالت همین آب و نان ما را احترام نکرد. این جوان گریه میکند، بیچاره ایمان دارد، گریه میکند که زن من امروز یا فردا تولد میکند. بسیار زن خدمتگار است. خیلی شاید که هم پدرش یگان جا کاری داشت نتوانست آمده، آیا همین باعث میشود که من زن ما طلاق کنم؟ اگر همون پدر و مادر همین بچه را از خانه پیش میکردم، شریعت اجازت نمیدهد که شما طلاق کنید. طلاق کردن لازم نیست. پدرای عزیز عقلهاتون کار فرمانید. امروز بسیاری پدر و مادری هست که به منزله فرزندش عقل ندارد.
عقلی را که بچه او دارد، دختری او دارد، والله که پدر و مادرش ندارد. من در جنگ های پدر و مادرها اشتراک کردگیم، در جنگ های پدر و فرزندها اشتراک کردگیم. دیدم که حتی پدر به منزله فرزندش عقل ندارد. عقل فرزند خدا داده است، همون پدر و مادر ندارد. پدرای عزیز، شما عاق کردن در حق ندارید. عاق نکنین هیچ وقت. شما وقتی عاق بکنین فرزنده، مقصد از عاق چی است؟ همین وقتی شما ناراضگی در دلتان پیدا می شود، این خودش علاقه عاق است. عاق است. بسیاری پدرای هستند، مادرای هستند، فرزند عاق میکنند. عاقش که کردی و دیگر به خلاصه می آید که تمام دنیا و قیامت من سوخت. دیگر هر یک جنایتی که باشد و دست دادن میگیرد و دیگر اصلاح نمی شود و دیگر فرزند نمی شود که در حالت پیرانسالی و بیماری تو آمده تو را بیمارداری کند، بالای جنازه تو آبی چشم کند، یا اگر شرایط داشته باشد از پس تو یگان خیر احسان کند. این فرزند دیگر فرزندی گویم آبادیش نمیماند وقتی پدر او را عاق میکند. هیچگاه عاق نکنید، زیرا در عاق کردن هم حق ندارید. نصیحت کنید، تربیه کنید، آدم های عاقل استفاده برین، وکیل ها را دعوت کنید. انشاءالله با طریق نصیحت همه کارها چی می شود؟ جابجا می شود. یکی وقتی فرزند از خانه پیش کرده است با همراهی کلین، رو هر جایی که رفتن میگیری، اگر امیرت سر نمیدی عاقد میکنم، اینجا عاق هم که کند عاق نمی شود. لیکن سرسانی را بینین، سرگردانی را بینین. در مسئله طلاق جوانای عزیز خیلی با احتیاط باشید، بسیار با احتیاط باشید. در هر یک حالتی پسترین امروز این قدر زنهایی که ببینین خواهرها و پای ما و شما شوهر نمییابند، شما اینا را طلاق میکنین. شما این طلاق که کردین یقین دانین که این زنی تو یک ماه یا 2 ماه بعد الکی کوچه به کوچه میشود. در گناه او تو شریک هستی. خداوند عاقبت همه ما و شما را به خیر گرداند و خدای مهربان در دل همه ما ترس خودش را، هیبت خودش را خداوند جایگیر بگرداند. در هر یک مکانی که نباشیم، خواه شب باشد خواه روز، خواه شهرمان باشد خواه بیرون شهر، خواه تنها باشیم خواه جمع، پروردگار را هر لحظه در دل ما ترس خودت را جایگیر بگردان و خدای مهربان ما را از این راه راست به راه بد نبر. خدای مهربان بهترین نعمت که این ایمان است برای ما، چه در حیات مان چه در حالتی از دنیا گذشتن مان، همراه ما نگه بدار. و این 5 صفت مؤمنه خدای مهربان در تمام ما مؤمن‌هایت جایگیر بگردان. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا و کفر عنا سیئاتنا و توفنا مع الابرار. یک برادر دیگر الحال گفتن در حق پدر و عمکیم دعا کن که از دنیا گذشتن. خدایا این پدر و این عمک را روحشان شاد و قبرشان خدای مهربان پر نور بگرداند. آمین یا رب العالمین. در حق حاجی صابر که بیمار است دعا کنید. برادر حاجی صابر بیمار بوده است. یک برادر دیگر بیمار است گفتند در حق من دعا کنید. در حق آنهایی که در مسجد صدقه ها کردند دعا کنید. صدقه صندوق خیریه هم. در حق استاهایی که برای آبادی مسجد کار کردند دعا کنید. یک نفر دعا طلب کردند 5 سامانی دادند. اینای پدرم یک قرآن دیگر هم در اینجا آورده هدیه دادند که در حقشون دعا کنیم. و بسیاری برادرایی که امروز دستیاری دراز میکنند برای همین آبادی مسجد ما و شما و همش بیچاره بسیارشون میگه یادم نکنید، فقط همین غایبانه در حق من دعا کنید. یک برادر دیگرمان همین اطراف صورتای نو، همه صورتها را نو میکند، صورتایی که خیلی ارزشای بلند دارند. یک برادر دیگرمان باز 4 دانه از همین شمالتی اکا روان کرده است که الحال کار کرده ایستادند، در حق من گفتن دعا کنید. خدای مهربان همه این بنده هایی که خیر احسان کردند و هر مراد و مطلوب هایی که دارند، خدای با فضل و کرم خودت مراد و مطلوب هاشون حاصل بگردان. آمین یا رب العالمین. برادرای عزیز، یک مسئله دیگر هم ناگفته نماند. مسئله همین 2700 سالگی.
همه شما آگاه باشین جوانای عزیز، پدرای مهربان، همین جشن بسیار جشن مهم است. شما همین عادی نفهمید، بسیار جشن مهم است. تصور کنید که قریب 10 تا 12 هزار مهمانی ها زیادتر هم در یک کلاب ما و شما آمده می درآید. ببینین همین مهمان آمد، اگر مهمان وقتی تعریف و توصیف همین شهر ما و شما را با ملکای خودشان برد، این خوب است؟ یا اینکه اگر از کمبودی های ما و شما اونها نالان باشد، اینش خوب است؟ همین 2700 سالگی این آبادی است. آبادی را اسلام ما و شما از همه پهلو دستگیری میکند. رسول اکرم میگه بنو مدائنکم مشرفتن، شهرهاتون با شکوه کنید، شهرهاتون زیبا کنید. برادرای عزیز، امروز شما در همه راههای بی ترتیبی پولتون صرف کرده میتونید. چی راههای نادرستی هست که شما $1000 و $500 تون صرف میکنید، چشمتون میپرد. قرض میکنین، در راههای نادرست صرف کردین. همون 100 یا 200 سامانی که صرف میشود، همون خانهاتون آباد کنید. هر یک خانه ما و شما در نظر است که شاید که اونها گذر میکنن میدرآیند. سفید کنین، پاکیزه کنین، تازه کنین، چی جویبارهاتون باشد، چی داخل خانهاتون باشد، آباد کنین. انشاءالله باور کنین یک دستگیری هم شهرمان هم دستگیری رهبری دولتمان میشود. بی نهایت باور کنین از این حال ما و شما خوشنود میشیم. دائم این مجلس ها که شده ایستادن، باز به سمع شما میرسانم که همین مسئله را فراموش نکنین. بسیار با احتیاط باشین، بسیار یک تیاری خوب داشته باشید که همین جشن ما و شما در بهترین صورت قید کنین. خب اینجا یک سوال تعجیلی آمده است. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، خواهش میکنم که با سوال من پاسخ دهید. شخصی که از سبب بیماری شیشته نمیتواند، نشسته نمیتواند که بر زمین سجده کند، اگر بر دیوار سجده کند جایز است یا نه؟ البته میتواند که انسانی که اگر به زمین سجده کرده نمیتواند، این حالت ده همون در پیش جای سجدگاش میتواند بالشت ها را چند تاش ماند، یا یگان گویم کرسی است، یعنی چیزی نباشد، تا آن مقداری که همون سرش خم میشود همون مقدار ده آورده گذارد، همون حالت ده سجده کند. این بهترین صورتش این است. از اونه که در دیوار سجده میکند، در پیشش همون بالشت ها را تل کند، همون حالت در سجده شکند. این صورتش صورتی بسیار بسیار بهترینش و ثوابش در همین است. و آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.